Lesson 16. The letter sin and some simple example for this letter. درس 16. تمرین و تکرار حرف سین با چند مثال. سین. سین مثل سیب. سین یا ب. سیب. سین. سین مثل سبد. سبد. سین ب دال. سبد. سین. سین مثل سوسن. سوسن. سین. سوسن در سبد سیب آورد. سوسن در سبد سیب آورد. سین مثل سبزی. سبزی. خوردن سبزی فایده دارد. خوردن سبزی فایده دارد. الف سین ب اسب. اسب دوست. من اسب را دوست دارم. من اسب را دوست دارم. سارا به دوستش سلام داد. سارا به دوستش سلام داد.